بزن هر راکت بزن ماما. پیش برو راکت. پیش برو خانی. با فرصت خانی. خانویت مو. آدمی که بیرون کرده بود گاریش باوشلا. تکو نموجه تکو. تکو فرمش از نموجه رده. مردم هم نکشی تو. ما گفتم که یه خیر. چه کاری هست؟ چه کاری؟ بخزه. کامپالا بر. کاری جرا. هیچ چیز نشده. زود باش. برو مهربانی خدا